سلام، خوش اومدین به یه فودشو دیگه. خوشحالم که در خدمت شما عزیزان هستیم. با قسمت 16 برنامه فودشو میپردازیم به اتفاقات فوتبال ایران و ایران. گوشم اومدم سایلنت کنم این موقع زنگ نخوره. خدمتتون عرض بکنم که اتفاقات عجیب و غریبی افتاد در طی یکی دو روز اخیر. من قسمت قبلی که برنامه رو رفتیم فکر میکردم که خب دیگه بازی لیگ برگزار شد و رفتیم تو فیفا دی و یه مدتی دیگه خبر خاصی نیست، اما خوشبختانه هم قسمت قبلی آقای فکری جوره کم بوده محتوا و موضوع و سوژه رو کشیدن، هم دیشب آقای بیرانوند زحمت کشیدن با یه مصاحبه بسیار درجه یک کاری کردن که ما امروز حسابی حرف برای گفتن داشته باشیم. متشکرم از عزیزان و دستندرکاران فوتبال کشورمون که اجازه نمیدن یه قسمت فوتشو هم بدون سوژه های عجیب باشه. یعنی ما هر قسمتی که خدمت شما باشیم قطعا یه اتفاقی افتاده که قابل توجه، عجیب و خاص فوتبال کشورمونه و دوست داریم که در مورد صحبت بکنیم. امروز در رابطه با بیرانوند حکمی که برایش صادر شد، حالا واکنش های باشگاه پرسپولیس و خود علیرضا بیرانوند صحبت میکنیم، حاشیه‌ای که براش به وجود اومد و دعوت شدنش یا حالا بهتر بگم احضار شدنش به کمیته انضباطی برای ارائه پاره ای از توضیحات، مسئله سرمربی استقلال و خب حالا مسائلی که پیرامون این باشگاه وجود داره، از اونجایی که آیه حسینی هم تو مصاحبه‌ای که بعد از بازی قبلی تیمشون انجام دادن سه صحبت هایی سید حسینی کرد که به نظرم باید بهش پرداخته بشه. در مورد لیست تیم ملی و نتایج بازی هفته گذاشتم صحبت میکنیم. رقابت های فیفا دی و بازی تیم ملی فوتبال کشورمون رو میذاریم برای قسمت بعد، یعنی روز چهارشنبه. اما قبل از اینکه بریم سراغ بیرانوند و درویش و پرسپولیس و تراکتور و این داستان ها و کلی اتفاق و حاشیه مورد بررسی قرار بدیم، بعد صحبت بکنیم در رابطه با مسئله سید حسین حسینی، دروازه‌بانی که حالا بعد از اعلام شدن لیست تیم ملی هم یه مقداری این صحبت‌ها داره انجام میشه که چرا حسینی دعوت شده در حالی که این فصل مثلا خوب عمل نکرده و کلین شیت خاصی نداشته، نمایش خیلی خارق‌العاده‌ای نداشته. اونا مقابل هوادار هم گل خوردن، هواداری که اصلا وضعیت خوبی نداشت تو لیگ برتر و خیلی در واقع اینطوری میگفتن که خب دیگه حسینی این بازی کلین شیتشو میکنه دیگه، ولی لحظه میشه که حالا لحظات در دقایق پایانی بازی آبستن حوادث شد برای سید حسین حسینی تا گل دریافت بکنه. بعد از بازی صحبت کرد با خبرنگارا و یه سری نظرات، نقطه نظرات و دیدگاه هایی رو مطرح کرد که به نظرم قابل تأمله در رابطه با لیست تیم ملی، دعوت شدن حسینی و حالا بقیه مسائلش صحبت خواهیم کرد. اما خود مصاحبه حسینی فکر میکنم به اندازه کافی حرفای شنیدنی داره و من خودم وقتی مصاحبهش رو دیدم 4-5 دقیقه واقعا رفتم تو بطن مصاحبه، همش داشتم میشنیدم با دقت که چی میگه. به نظرم اگرچه که حدودا 6 دقیقه هست مصاحبه حسینی، اما شنیدنش خالی از لطف نیست. بریم ببینیم مصاحبهش رو، برمیگردیم هم در مورد حسینی صحبت میکنیم و هم میریم سراغ پرونده عجیب علیرضا بیرانوند. با منو میشناسم، من سالا بدونش منتی تلاش کردم و هیچ قرارداد مالی هم شما باید نگاه کنید، رفتن گله را بردن، سالیان گذشته گله را بردن، بیشترین پول رو بهش دادن، یا حالا بالاخره سال گذشته بعضی از آدم ها نامردی کردن رفتم و اتفاق میخواستن رقم بزنن، خودتون میدید که چقدر پول میخواستن بدن. یا خوب حالا عبادار استقانی نمیدونم، من واقعا ذهنم از اول پس واقعا درگیره حوادث استقلال. درست الان اوکی، حالا میگن حسینی شرایطش خوب نیست، شرایط خوب نیست، اول که شرایط تیم خوب نیست، من همه تلاشم هم دارم میکنم، شرایط تیم خوب نبوده. اول فصل حوادث استقلال قرارداد منو بینن خندهشون میگیره، در صورتی که همون اول فصلی که من مشکل خورده بودم، آقای حوادث بدونی همون اول فصلی که مشکل خورده بودم، حالا به جز اینکه رفتن گله را بردن، گله بوسنیایی آوردن 10 میلیارد پول بهش دادن، همینجوری رفت بدون اینکه قراردادی تمرین کنه، بازی انجام 10 میلیارد گرفت. ولی ما که اینجا هستیم باید همیشه زیر فشار باشیم، هر اتفاق بدی تو این باشگاه میفته حسینی، مشکلش حسینیه. آره حسینی تا زمانی که کلین شیت کنه بهترین گلر ایرانه، ولی تا زمانی که دو تا گل بخوره حسینی مشکل استقلاله. آیا ببخشید تو دربی من خودم خجالت کشیدم، تیم استقلال اولین بار تو دربی نتونست حمله کنه، نتونست دو تا پاس، نمیتونست دو تا پاس به هم بدی، اونم مشکلش منم.
مشکل فنی بود کل تیم؟ نه خب میگم آقا اینجوری نه باشه که هر اتفاقی تو سال نه من ببین هوادارهای استقلال ببخشید من صحبتم تموم شد. هوادارهای استقلال و باهوشن میدونن که حالا چه اتفاقی از کدوم سمت میفته، ولی برای من که بخوام میگن کمکاری و از این حرفای کوچیک بخوام بزنن، هوادارا خوششون میتونن تصمیم بگیرن و نظر بدن. بعد همون دربی آقا ببخشید یه لحظه، بعد داشتم در من قراردادم صحبت میکردم، قرارداد من متاسفانه از اول فصل قول دادن به من ولی درست نکردم. از روز اولی که من اومدم سر تمرین ذهن من درگیره تا به همین امروز که الان قرارداد میخوام پول بدم، هنوز که هنوز قرارداد من درست نکردم. ولی چطور میتونم تو اون روزایی که اول که کسی پشت من نبود من خودم تنها میرفتم این ور دنبال مشکلاتم، اون ور دنبال مشکلاتم، میگفتم آقا شما بیاین به عنوان مدیر باشگاه استقلال شما بیاین برید همراه من مشکلمو حل کنید، میگفتم آقا تیم ملیمو حل کن، میگفتم خودت برو آقای سمینی چطور؟ حالا دیگه من نمیخوام اسم بیارم. چطور آقا تو اون لحظه که من به مشکل خوردم باز رفتین اون اشتباه کارسارو کردین، تماساتون رو گرفتین با یه گلر دیگه 60 میلیارد هم باش صحبت کردی، ولی علی بیرانوند رو میگی؟ حالا من نمیخوام اسم بیارم چون میگی فصل ولی... پیش ولی هوادارا بدونن قرارداد منو ببینن امسال خندهشو میگیره و مدیریت باشگاه هیچ تلاشی نکرده متاسفانه. و همون روزایی که من مشکل خوردم، حالا من هیچ وقت حال بازارگرمی نبودم و نمیخوام صحبت کنم، ولی از طریق اسپانسر یه تیم یه باشگاه دیگه من تماس گرفته شد، گفت قرارداد تو فصل کن بلند شو بیا اینجا ما 50 میلیارد به پول میدیم. برای گفتم من فرزند استقلال هستم، من همینجوری من کاپیتان استقلال هستم، همینجوری نمیتونم راحت بلند شم بیام، ولی کاش باشگاه این چیزا رو بدونه. من درستی سلام بخوام در مورد قراردادم اینجا صحبت کنم، ولی واقعا خسته چند تا بازیکنان میدونیم که قرارداد از سال قبل و سال قبلترش طلب دارن و حالا شخص خودت رو اگه بخوای بگی از دو سه فصل اخیر چقدر طلب داری و امسال چند درصد گرفتین؟ ببین کاری حالا به طلب و اینا ندارم، حالا دو سه نفر از بچه‌ها بودن قبل تو این از اول فصل رو پول نگرفته بودن. میگم ما از اول فصل مشکلات زیاد داشتیم، این مشکل تیم ما یکی دو تا نبود، واقعا مشکلات زیادی داشتیم، از هم اردو ترکیه یه دونه بود و من پیش بینی این روزا رو می‌کردم متاسفانه که این اتفاق بیفته که اتفاقم افتاد، ولی باید همه تلاش کنیم. خب مصاحبه سید حسین حسینی رو دیدید بعد از بازی استقلال مقابل هوادار و مسابقه که 2-1 تموم شد، استقلال برد، منتها خب حسینی باز گل دریافت کرد. اما در رابطه با صحبت‌های سید حسین حسینی اگر بخوام من صحبت بکنم، میتونم واقعا اینجور بگم که پر بیراه نمیگه، یعنی حالا با وجود این که به هر حال عملکرد حسینی انقدر خوب نبوده تو این فصل، اما وقتی حسینی میاد میگه که خب تیم ما کلا خوب نبوده، این حرف اشتباهی نیست. حالا ما صرفا فوکوس کردیم روی حسینی و قبلتر که خب مسئله جواد نکونام و مدیریت مطرح بود در مورد باشگاه استقلال، ولی واقعا همه مشکل که حسینی نیست. خب قطعا وقتی یه تیمی داره بد کار میکنه به تبع اون ممکنه دروازه‌بان هم ضعیف کار بکنه، ممکنه دروازه‌بان هم دروازش باز بشه گل بخوره. فصل قبل که حسینی فوق‌العاده عمل کرد، چقدر در موردش صحبت شده. نکته دیگه که وجود داره اینه که میگن چرا حسینی دعوت شده مثلا به لیست تیم ملی. این که بازیکنان آماده باید دعوت بشن و بازیکنان خوب باید دعوت بشن حرف درستیه، ولی حقیقت همین اینه که به هر حال در یک پلن طولانی مدت اگر نگاه کنیم خیلی از کشورهای دیگه دنیا هم همینه، حتی تو سطح اول فوتبال مثلا یه بازی 4 گل بخوره میخورد مثلا ایکر کاسیاس دیگه دعوت نمیکردن کاسیاس رو تیم ملی اسپانیا. حالا مثلا رئال یه 3 بازی 4 بازی میباخت میگفتن نه دیگه کاسیاس خوب نیست، بریم والدز رو حتما بذاریم فیکس. شاید توی بازی دادن تاثیر داشته باشه، ولی به نظرم با تعجب فصل خیلی خیلی خوبی که حسینی پشت سر گذاشت، دعوت نشدنش یه مقدار غیر منطقیه. بعد یه نکته دیگه هم بهش اشاره کردین که یه دروازه‌بانی آوردن بهش پول دادن و طرف الان انگار وضعیتش از حسینی بهتره، میزان دریافتی که از باشگاه استقلال داشته. این در حالیه که خود حسینی میگه مبلغ قراردادی که به ثبت رسیده در سازمان لیگ در ابتدای فصل برای او
خیلی رقم عجیبیه. شنیده ها حاکی از 12 میلیارد تومانه. برای من نوعی و شما بیننده 12 میلیارد تومان شاید یک آرزو و یه عدد فوق العاده باشه، اما حقیقت فوتبال کشورمون اگر بخوایم نگاه بکنیم، مثلا اینه که 12 میلیارد برای حسینی واقعا عدد کمیه. من نمیدونم این 12 میلیارد چقدر درسته. ببخشید. نمیدونم آیا بیشتره، کمتره، آیا همشو گرفته، نمیدونم تو چند قسط میخواد بگیره. من هیچ اطلاعی ندارم. ولی این شنیده هایی که میگن 12 میلیارد در مورد حسینی، اگر صحیح باشه واقعا عدد اشتباه و خنده‌داری. باید به نظرم این مثلا اصلاح بشه. شما نمیتونید به بازیکنای متوسط مثلا استقلال الان فکر میکنم حداقل 20 تا 30 رو بگیرن. فکر میکنم الان بودجه رو شما در نظر بگیرید دیگه، سقف بودجه که اعلام شده بود 300 و خورده‌ای بود دیگه، 330 تا 50 تا اعلام شده بود برای باشگاه‌ها. حالا کاری نداریم به افزایش افتاد و کاهش افتاد، من چیزی که برای فصل قبل و اینا بود و میگم. خب 300 خورده ای وقتی در نظر میگیرید، یه تیم 30 تا بازیکن که نداره، یه تیم مثلا 22 تا بازیکن داره. یعنی حداقل سال گذشته، دو سال گذشته بازیکن‌ها 10 رو می‌گرفتن حداقل. که خب حالا ما یه جایی اصلا تخلف و رد کردن سقف بودجه رو هم داشتیم. بنابراین من فکر می‌کنم رقم 12 میلیارد همونطوری که سید حسین حسینی میگه برای اون خنده دار باشه، با توجه به اینکه فصل قبل بهترین دروازه‌بان لیگ برتر بود و یه مقداری حالا باید این مسئله رو باشگاه استقلال مدیریت بکنه، چون حسینی بازیکن خوبیه، دروازه‌بان قابل اعتمادیه. اینکه حالا یه مقدار زمانی هم افت و خیزهایی داشته، اینا به نظرم هم قابل چشم پوشیه و همین که خب باید انگیزه باشه دیگه. وقتی شما یک فصل فوق‌العاده خوب کار می‌کنید، بعد یک انگیزه براتون ایجاد بشه که فصل قبل عملکردتون بهتر بشه. اگه بیان کمتر بهتون پول بدن، اگه بیان پولتون رو ندن، یا مثلا در قسط‌های متفاوتی که خوبم نیست، مثلا این قسط بندیه یا هر دفعه ناقص پرداخت شده، خب اینا باعث میشه که واقعا انگیزه یک بازیکن کم بشه، ذهنیتش به هم بریزه. نمیتونیم اینا رو کتمان بکنیم. اینا مسائلی که در مورد حسینی وجود داره. به هر حال من احساس کردم که در جایگاه خودم به عنوان یک رسانه‌ای باید هم در رابطه با مصاحبه حسینی صحبت بکنیم و هم یه مقدار باز کنیم این مصاحبه رو که ببینیم آیا واقعا حسینی حق داره، مشکلاتش، انتقاداتش درسته یا نه. این که حالا وارد مسائل داخلی باشگاه استقلال بشیم با حسینی، من کاری باش ندارم، ولی این بخش حرفش حرف بیراهی نیست. اما از گلر این ور پایتخت که بگذاریم و بریم سراغ گلر سابق اون ور پایتخت، یعنی علیرضا بیرانوند، که دمش گرم. واقعا آقای بیرانوند دمت گرم. اصلا این مصاحبه رو از دیشب تا حالا نقل و نقل و همه چی محافل خبری شده. علیرضا بیرانوند از ایناست که یه ضرب المثل انگلیسی، من ترجمهشو میگم، میگن اگه من بیفتم تو چاه همرم با خودم کشم پایین. تو فارسی هم داریم میگه if I'm going down I'm taking everybody. بیفته تو چاه همه رو میبره، یه اتفاق بیفته همه رو لو میده. بیرانوند اومد یه کاری بکنه برای خودش خوب شه، مثلا پرسپولیس رو لو بده، خودش هم لو داد، گفت از من 5 میلیارد چیریدی گرفتن. خب تو چرا دادی؟ اصلا چرا بحث کردی در رابطه به این که برای اضافه شدن الحاقی باید 5 میلیارد پرداخت بشه؟ بعد بیرانوند میگه فیلم دارم. حالا اینکه قانونی و مجاز فیلم گرفته، یعنی مثلا میگم در یک دنیای کاملا فرضی و مثلا تو اینجا آقای بیرانوند نشسته، اینجا آقای درویش نشسته، اینجا آقای سلیمانی مثلا نشسته، سه نفری. بیرانوند اینجوری گوشیشو در آورده فیلم گرفته، آقای درویش بفرمایید مثلا این 5 میلیارد چک به خاطر الحاقیه، یا اینکه نه فیلمی که بهش اشاره میکنه من دارم اصلا بدون اجازه این افراد گرفته. اینا مسائلی که آقای بیرانوند باید بهش پاسخ بده. به نظرم نه فقط به کمیته انضباطی، به ما هم پاسخ بده، به ما مردم دیگه. آقای بیرانوند برای خودش فسخ کرد، بعد گفتن آقا فسخش مشکل داره، کلی دعوا داستان، بعد اومدن جریمهش کردن، اومده گفته من 20 میلیاردو که نمیدم، اون 5 تایی هم که شنیدی دادم میگیرم. آقای بیرانوند یه دقیقه نگیر، یه دقیقه بذار ببینیم ما چیکار میخوایم بکنیم، باشگاه پرسپولیس، کمیته های تعیین وضعیت و نقل و انتقال، بندگان خود چیکار میخوام بکنم. شما یه جوری با اعتماد اصلا آقای بیرانوند صحبت کرد، خیلی جالب بود. یه جوری با اعتماد گفتش که آره من این 20 تا رو که نمیدم، 5 تایی که شیرینی گرفتن ازم به خاطر الحاقیه رو هم میگیرم، فیلمش هم دارم، یه ذره چیز کنم فیلمش هم منتشر میکنم.
یعنی هر مدرک و ادله‌ای که لازم بود برای اینکه بتونه خودش رو به مخمصه بندازه رو علیرضا بیرانوند رو کرد. و نظر من، نظر شخصی کاملا، اگر با توجه به اون رأیی که برای فسخش صادر شده بود آقای بیرانوند محروم نشه، دیگه این واقعا چیزیه که محروم نشدنی نیست. تعلیقی و اینا اصلا حرف، واقعا یک نفر اساسا اومده اقرار کرده که من شیرینی دادم. حالا شاید مثلا بعدم بیاد بگی شیرینی دادم، آقا رشوه که نبوده، ولی ما اساسا هرچی تو سریال ها و فیلم ها اینا هم شنیدیم، رشوه که کسی نمیگه. میگم مثلا سلام آقای فلان، من میخوام یکم به شما رشوه بدم. اینجوری که کسی نمیره بگه میگه آقا یه شیرینی داریم مثلا شما. حالا نمیدونم، علیرضا بیرانوند خیلی مسابقه جالب بود و اصلا بریم ببینیم. یک دقیقه هم هست، یعنی یه مصاحبه 6-7 دقیقه‌ای داشت اگه اشتباه نکنم بعد از بازی تراکتور و فولاد. 6-7 دقیقه حرف زد، 5-6 دقیقه اول اوکی بود، داشت میرفت، هیچ مشکلی وجود نداشت. یهو یه دقیقه آخر گفت آقا بذار یه چیزی بگم، یه چیزی گفت و دیگه از هم اونجا داستان شروع شد. اون یه دقیقه آخر رو واقعا لازمه که شما یه بار دیگه ببینید، برمیگردیم ادامه ببینیم در رابطه با علیرضا بیرانوند و شیرینی که داده. با ویایی که آوردن این فصل، ما هیچ نمیتونیم هیچ اعتراضی به داوری بکنیم. به هر حال هر اتفاقی تو باکس 18 قدم، تو محوطه 18 قدم بیفته، ما سلما ویایار چک میکنه، داور با ویایار ارتباط داره که ما نمیتونیم. خب اگه ویایار نبود شاید به هر حال اعتراضاتی بود، ولی چون ویایاره و قشنگ بازبینی میکنن و ویدیو رو میبینن و چند یک دقیقه به هر حال دو دقیقه بازی میفته، به نظر من داور با کمک ویدیو چک قضاوت خیلی خوبی دارن انجام میدن. امیدوارم که ادامه دار باشه. محروم نشدی ولی یه جریمه 20 میلیاردی سنگین برات اعمال شد، نظر دعوای حکم چیه؟ من فقط یه چیزی که میخوام بگم، 20 میلیاردو که نمیدم، 5 میلیاردی هم که هیئت مدیرشون از من بابت شیرینی علاقه‌ای که به من دادن و گرفتن اونم پس میگیرم. هیئت مدیرشون شیرینی گرفتن؟ آره، من میشه بیشتر توضیح بدی؟ خیلی خبر ماجرا زیاد ادامه بدن، ویدیوش هم میاد بیرون که اومدن. مرسی متشکرم. بله، صحبت‌های آقای بیرانوند رو شنیدید که شیرینی دادن 5 میلیارد. والا نمیدونم از کجا شیرینی گرفتن. ما اینجا توی در واقع فوتبالی که کار میکنیم، مثلا یه اتفاق خوبی که میفته، خب دوستان اینجا به هم شیرینی میدن، همکار اینو. من خیلی مقاومت میکنم با امان یک اسپانی گاهی اوقات برای شیرینی دادن در رابطه یه سری مسائل، ولی مثلا شیرینی که ما میدیم اینجا به 30-40 نفر، مثلا دیگه یه شیرینی میگیریم 1 میلیون نمیشه به خدا. 5 میلیارد آقای بیرانوند شما شیرینی دادی، معلومه که این الحاقیه خیلی داستان داشته توش. بگذاریم از صحبت در رابطه با شیرینی آقای بیرانوند، بهش خواهیم پرداخته، ولی یه جای دیگه، یه قضیه دیگه دوباره اتفاق افتاد، در مورد اینم باید حرف زد. اونم مصاحبه آقای درویش، خیلی تند و تیز واکنش نشون داد به در واقع رأیی که صادر شد برای پرونده بیرانوند. اما من اصلا کاری به واکنش ایشون و اینکه حرفهایی که میزنه چه وجاهتی داره و چه شکلی و اینا ندارم. من روی صحبتم با آقای درویش در رابطه با ادبیاتیه که به کار برده، یکم ادبیات عجیبیه. مصاحبه ایشون هم 6 دقیقه است، مثل مصاحبه حسینیه، ولی به همون اندازه شاید بیشتر پرنکته است و جذاب. این مصاحبه رو هم ببینید، بعد ما برمیگردیم صحبت میکنیم در رابطه با آقای درویش با همکار عزیز و نازنینم رامین تبرسی. بریم ببینیم، برمیگردیم. بسم الله الرحمن الرحیم، عرض سلام و ادب دارم خدمت شما و بینندگان عزیز. خوب به نظر من یکی از روزهای سیاه فوتبال ایران بعد از اون شبی که سقف قراردادها رو ناخودآگاه چند ساعت مونده به پایان وقت بردن بالا، یکی از لکه‌های ننگین فوتبال به نظر من. خب هیچ ادله قانونی برای این کار نیستش. همه این دوستان که آرار دادن در جلسات خصوصی شخصا به من گفتن که هیچ امکان این که بشه تعلیق کرد نظر قانون وجود در همه مسئولین این ست کمیته. خب متاسفانه
اینها مشکلشون با پرسپولیسه. شما ببین 3 ساعت قبل از اینکه پایان زمان بارگذاری بشه میان سقف رو اضافه میکنن. یعنی چی؟ یعنی میخوام با پرسپولیس مقابله کنم. میاد مسئولش میگه من از عذرخواهی میکنم از فلان تیم به جهت اینکه اون صحنه مشکوک به پنالتی بود. یعنی چی؟ یعنی آقا من وعده داده بودم اون چیزی که به شما بدم نشتونستم، الان عذرخواهی میکنم. و جالب لنگ رو لنگ میندازن و میگن فیفا سیاسی، AFC سیاسی، اینا خودشون سیاسی ترن. چرا وقتی خودشون انجام میدن سیاسی نیست، دیگران رو متهم میکنن. خب هوادارا باید بدونن که اینها بر نمیتابن این قهرمانی های مکرر پرسپولیس رو. از این جهت از همه ابزارها استفاده میکنن برای اینکه جلوی این قهرمانی ها رو بگیرن. ولی من همین امروز با یکی از وکلای کس صحبت کردم و گفت نمیخواد شما دفاعیه بنویسین، همین آرا رو بفرستین، ما به شما قول میدیم که محکومیت رو صادر میکنیم. از شما به استیناف قصدن شکایت میکنیم؟ بله باید شکایت کنیم. از الان هم تئوری اینا رو بگم و استیناف هم یه چند ما طول میدن همینجوری که اینو طول دادن. چجوری دیشب یک مصاحبه یک کسی کرده همون شبونه هشدار نذاشتن به صبح بکشه، ولی امروز ولی حکم ما قریب 4 ماه مونده، حرفای مختلف فیرامونش زدن، بهانه های مختلف آوردن. عرض کردم که اینها عملا نشون دادن که با پرسپولیس موضع دارن، قهرمانی های پرسپولیس رو نمیتونن. هواداران باید هوشیار باشن بدونن اینا با اونا مشکل دارن، چون بر نمیتابن یه تیمی این همه هوادار داشته باشه بیاد فقط و فقط با پشتوانه این هواداران که قهرمانی واسه شما مهیا شده. 2 سال پیش هم نمیخواستم، پارسال هم نمیخواد، دیدی که خود رئیس فدراسیون عذرخواهی کرد یه تیم دیگه که ببخشید نتونستم جامو به شما بدم، در صورت که اگه عذرخواهی بود یه روب قبلش همه داورا کارشناسا اذعان داشتن اون پنالتی بود، حالا سر اون آفسایده میگفتن 50-50. به هر جهت ما وظیفمون اینه که حقوق مردم رو بهشون بازگردونیم، تا اونجایی که لازمه پیگیری میکنیم، تا حقوق حقشون، تا اون جوان 23 ساله که به خاطر هواداریش دار فانی رو بدا گفت حداقل روح اون آرامش پیدا کنه با پیگیری های ما. در شرکت رایتور هم جریمه شد، در واقع شما شکایت کرده بودین در واقع. خیلی تئوری اگه تخلفیه بعد چطور محرومیتی نیست؟ نه اینا واقعا خودشون هم میدونن، یعنی خودشون یکی از دوستان میگفت وقتی در خلوت خودشون نشستن داشتن مینوشتن همه قهقهه میزدن، میگفتن یکی اینو ببینه خب کی میخواد جوابشو بده. ولی خب دیگه مردم باید دانا باشن، هوشیار باشن. این هواداران پرشمار که اینها دوست ندارن پرسپولیس رو سرحال و قهرمان ببینن، چرا که همین چند 2 سال قبل از این بازی واسه چی همچی کاری میکنن؟ چرا؟ برای اینکه تیمو تو استرس بندازن، هوادار رو تو استرس بندازن. چرا 2 روز قبل اینو نگفتن؟ اینا که مدت هاست دنبال این راه حل میگن، چرا 2 روز قبل نگفتن؟ چرا نذاشتن امشب بعد بازی بگن؟ همه اینا یه تئوریه و تئوریشون اینه که جلوی صدی باشیم جلوی موفقیت های پرسپولیس. ولی خدا یقینا من همین امروز عرض کردم فرستادم و همشون مفقود مونده بودن، گفتن شما بفرستید، اصلا نمیخواد دفاعی بنویسید، همینه که بفرستید حکم میاد. اصلا آیا درش مخاطب صحبت های شما آقای مهدی تاج هستش یا ارکان قضایی فدراسیون؟ هر کسی که در آرام از عدالت خارج شد این آرا رو فرق نمی کنه حالا اسم این اون اسمی میاریم، همه اون خط و همه اون دیدگاه ها که مخالف پرسپولیس هستن، دشمنی علنی با پرسپولیس میکنن، همه اونها باید مورد بازخواست قرار بگیرن. بعد آقای نوشهر چند پیش توی برنامه تلویزیونی گفته بودن 2 تا حالت بیشتر نداره، یا رأی در واقع اعتراض پرسپولیس شکایت پرسپولیس رد میشه، یا در واقع علیرضا بهرامیان محروم میشه، توی برنامه تلویزیونی صراحتا گفته بودن. خب من همین رو عرض میکنم، مگه میشه وقتی خودشون حرفی همچین حرفی زدن چجوری امروز همچین رو که میگن؟ من اینکه خودشون عذرخواهی کنن از سمتشون استعفا بدن برن کنار، اون کسی که این حرفو زد مگه اینکه جامعه مرو خدای نکرده عمر رو کم
ذهن تفکر کنن. هر کی فکر میکنه هوادار پرسپولیس متوجه نمیشه، نمیفهمه، خودش هستش، خودش کم تفکره، خودش دانش نداره. هوادار پرسپولیس عاقل، بالغ و هوشیاره. همین جوری که تا امروز الحمدلله موز دعوا اگه این گل رو نمیزد قطعا پرسپولیس یه مقدار توی جدول شرایط خیلی همینایی که این احکامو دادن این تا همین الان خوشحال بودن، امشب بازم دمرو میخوابیدن. همون روز همون جوری که در مقابل استقلال وقتی دیدن پرسپولیس پیروز شد خیلی خب. خیلی متشکرم که همچنان همراه ما هستید. صحبت‌های درویش رو شنیدید. من میخواستم در رابطه با ادبیات آقای درویش صحبت بکنم که مثلا یه جایی از مصاحبهشون فرمودن لنگ رو لنگ یا مثلا دمرو، اینا عبارتهایی بود که آقای درویش به کار بردن. هرچند که من در قسمت‌های قبلی همین برنامه فوتشو واقعا سعی کردم که حمایت بکنم از آقای درویش به نظرم در شرایطی که لازم بوده، یعنی واقعا داشته خوب کار میکرده تیم پرسپولیس، نیاز داشته که آقای درویش مثلا بهش زمان داده بشه. من اومدم توی همین برنامه یا تو آیتم‌های مختلف جای مختلف گفتم آقا به نظر میرسه الان زمان حمایت کردن هوادار است. اون موقعی هم که لازم بوده انتقاد بشه از آقای درویش انتقاد صورت گرفته. ما سعی میکنیم جانب انصاف رو رعایت بکنیم، هرچند که صحبت‌های آقای درویش میتونه صحبت‌های قابل تأملی باشه و بعد بهش پرداخته بشه که ما خواهیم پرداخت، اما این ادبیاتی که به کار برده شده هم مسئله‌ای که میشه مورد انتقاد قرار داد واقعا برای مدیر عامل باشگاه پرسپولیسی که به زعم خود پرسپولیسی‌ها 50 60 میلیون هوادار داره، بعضی از پرسپولیسی البته، ولی حالا ما میدونیم که به هر حال یکی از پرهوادارترین نه تنها تیم‌های ایران بلکه آسیاست. واقعا زشته که حالا مدیر عامل چنین باشگاهی با توجه به شرایطی که داره بیا توی مصاحبه بگه لنگ رو لنگ مثلا. خب حداقل بگه آقا پا روی پا میندازن، این که خیلی ادبیات سلیس‌تریه. حالا پا روی پا مثلا باز بده، یعنی بگه آقا دست روی دست میذارن، حتی دست روی دست گذاشتن، یعنی یه ضرب المثله. ولی به کار بردن یه سری عبارت‌ها، حالا فقط هم آقای درویش نیست، واقعا اینو ما زیاد دیدیم دیگه. آقای فکری که نمونهش بود، مثلا هفته پیش صحبتایی که کردن، خب حالا ایشون اسطوره باشگاه استقلال هستن، سرمربی ان الان، خودشون تو لیگ 1 قبلا سرمربی استقلال بودن. خب صحبت‌ها و ادبیاتی که آقای فکری داشت ادبیات زشتیه، به هر حال اینو باید بهش کاملا پرداخت. این حرفایی هم که آقای درویش زدن کاری به محتوا ندارم، ولی این فرم صحبتایی که انجام شد و این کلمات و عباراتی که شنیده شد به نظرم خوب نبود و آقای درویش بهتره که برای اثرگذاری بهتر صحبت‌هاشون حتی سعی بفرماین که عبارات‌هایی به کار ببرن که خیلی شکیل‌تر و وزین‌تر باشه. میتونه واقعا یه مدت فن بیان باشه دیگه، اثرگذاری کلامو خیلی بیشتر میکنه وقتی نوع صحبت یک نوع صحبت جدی رسمی با کلمات زیبا باشه. بگذاریم، حالا این چیزی بود که به نظرم میرسید. اما حرفهای آقای درویش بعد از بازی که انجام داد تیمش مقابل چادرملو در رابطه با پرونده بیرانوندارایی که صادر شده، موضوع اصلی بحثی است که میخوایم با رامین تبرسی عزیز شروع بکنیم و بپردازیم به اتفاقات پرونده علیرضا بیرانوند. سلام رامین، چطوری؟ سلام سجاد عزیز، سلام مخاطبای عزیز فوتبالی. یادم دیروز داشتیم ما هم صحبت می‌کردیم خدای برای برنامه فردا چیکار کنیم، هیچ سوژه‌ای نداریم. آره. که خدا رسوند و علیرضا بیرانوند هم کمک کرد، البته فراد مجیدی مسئول مشترک فراد مجیدی و علیرضا بیرانوند. درسته. من یه چیز فقط بگم تا قبل از اینکه بریم سر بحث اصلی، دو تا نکته خبری رو الان دیدم بد نیست بگم. یکی از سایت‌های خبری پربیننده مدعی شده که علیرضا جهانبخش با جنوا تموم کرد و فصل آینده تو سری آ بازی میکنه. حالا نم راست و دروغش چقدر، چون من نه رسانه دیگه دیدم این خبر رو کار کرده نه سایت های خارجی که جستجو کردن دیدم. بله منم من دیدم، حتی شرایط جنوا هم خیلی شرایط جالبی نیست، رده 18 هم سری آ هم. ولی خب حالا خبری که به نظر میرسه قطعی باشه در مورد حالا لیست تیم ملی و وضعیت مثلا بازیکن مثل جهانبخش من حتما ادامه صحبت خواهم کرد. غیر از این یه خبر دیگه هم داری فکر کنم، نه؟ یکی این که یکی از سایت خبری مدعی شده که حضور آندرا استراموچین در استقلال منتفی شده، ولی خب
بعضی از کانال های هواداری گفتن که نه و هنوز امکان حل مشکل استراماچونی برای بازگشت به فوتبال ایران هست. فعلا همه درگیر جانشین جواد نکونام توی استقلال هستن و اسم مربی مختلفی مطرح شده و حالا گفته میشه که حتی آقای سمیعی قرار برن ترکیه و مذاکره حضوری داشته باشن با گزینه یا گزینه های سرمربی گرسه. حالا که میگم استقلال، قبل از که بریم سراغ بیرانوند در مورد استقلال صحبت بکنیم یا نه سجاد نظرت چیه؟ بذار اول این بحث بیرانوند رو پیش ببریم تا از ویدیو درویش هم دور نشدیم. آره ببینی علیرضا بیرانوند خودت گفتی دیگه دیروز یه مصاحبه که یه دفعه تو مصاحبهش یه حرفی زد و ترکون دیگه، این که نه تنها اون 20 میلیارد رو پس نمیدم بلکه اون 5 میلیاردی هم که به عنوان شینی بعضی هیئت مدیره دادم برای اون الحاقیه که به قرار دادم اضافه شده رو پس میگیرم، ویدیوش هم موجوده. بله. همه تعجب کرده اینا. یه نکته عجیب این بودش که گالنم بگم بیرانوند میدونسته یا نمیدونسته که وقتی چنین ادعایی را مطرح میکنه پای خودش هم گیره به عنوان آدمی که رشوه داده و این میتونه باعث محرومیتش بشه. آخه اصلا چطور ممکنه خودش ندونه که رشوه دادن بده؟ نمیدونه اگه نمیدونم، شاید اگه میدونست نمیاد اینقدر علنی بگه. به هر حال این قضیه میتونه باعث محکومیتش بشه طبق قانون و همونطور که میدونی کمیته انضباطی احضارش کرده، گویا کمیته اخلاق هم امروز احضار شده. دیروز اولین واکنش، دیشب اولین واکنش که پرسپولیس نشون دادن به ادعای علیرضا بیرانوند مربوط به آقای هدایتی وکیل باشگاه پرسپولیس بود که یه حرف جالب و معناداری زده، این که علیرضا بیرانوند معلومه تمرکز نداره و این موضوع از روی گلهایی که جلوی فولاد خورده کاملا مشخصه. من یه عقب گردی داشته باشم بعد از اینکه مشخص شد علیرضا بیرانوند میتونه بازی کنه برای تراکتور، باشگاه تراکتور برای پوسترش جهت بازی با فولاد از طرح علی بیرو استفاده کرد که خیلی گفتن این پوستر معناداره و میخواد نشون بده که آقا تراکتور تحت هر شرایطی میتونه از علیرضا بیرانوند استفاده کنه. اما علی بیرو که هیچ کسی توی کیفیت فنی شکی نداره، یکی از بهترین گلرهای ایران و حتی آسیا، معلوم بود دیروز اون علی بیرو همیشگی نیست. هم از اون گل اولی که خورد بگیریم و حتی گل دوم هم شاید میتونست واکنش بهتری باشه. آره، نکته‌ای که وجود داره اینه که حالا من میخوام باز یه انتقادی به علیرضا بیرانوند بکنم. توی مصاحبه بعد از بازیش، جدای از اون یک دقیقه جنجالی و طوفانی و پایانی، یه جایی در رابطه با این صحبت میکنه علیرضا بیرانوند که خب تراکتور تو بازی‌های داخل خونه خیلی شرایط خوبی نداره و بعد ذهنیت خوب پیدا کنن بازیکن‌ها و مثلا اینجوریه که خیلی بیرانوند انگار با اعتماد به نفس زیادی داره حرف میزنه برای بازیکنی که یک اشتباه مسلم و یک اشتباه دیگهش باعث شده دوتا گل بخورن و بازی رو واگذار بکنن و بیرانوند این فصل واقعا فصل فوق‌العاده‌ای هم میتونیم بگیم نداشته. شاید واقعا من چیزی که فکر میکنم بهتر بود اتفاق بیفته این که بیرانوند این مقدار اصلا به جای اینکه بخواد مسئله تیمی رو مطرح بکنه که خب تراکتور علناً داره خیلی خوب بازی میکنه واقعا، حالا به غیر از شاید یه سری مسائل کوچیک، ولی مثلا حسین زاده الان آقای گل لیگه، تو خط حمله مشخصا تراکتور داره خوب و قابل قبول عمل میکنه، شاید یه مقداری از مسائل متوجه علیرضا بیرانوند کیفیتش هم قطعا بالاست، قطعا چون دوچار حاشیه است ممکنه که یه مقدار این مسائل روی در واقع عملکرد فنیش تاثیر بگذاره، طبیعیه. ولی نوع صحبت کردن بیرانوند هم یه جوری بود انگار خود بیرانوند اصلا اعتقاد داره که بازی خیلی خوبی ارائه کرده، در حالی که واقعا در بازی با تراکتور بدترین بازیکن زمین بود دیگه. درسته، قبول دارم در بازی تراکتور کاملا. آره این به نظرم اومد بگم، حتی اسکوچیش که قبلا نشون داده که با کنار گذاشتن علی بیرو اصلا مشکلی نداره. آره. بعد اون اتفاقات اون بازی معروف با لبنان یادم که امیر عابدزاده جانشینش شد، خدا هر جا امیرضا عابدزاده ان شاءالله که همیشه سالم و رو فرم بمونه ان شاءالله، و الان هم که یه حسین پورحمدی آماده رو نیمکت داره و به قول معروف اگه ببینه این اشتباهات علیرضا بیرانوند ادامه داره بعید نیست اصلا که اسکوچیش بخواد به اون یکی گلرش شانس بده. اما بریم سراغ بحثی که امروز مطرح شده. باشگاه پرسپولیس خب تکذیب کرد ادعای علیرضا بیرانوند و حتی قرار شکایت کنه. بله و شکایت. اما امروز دو تا خبرگزاری دو تا روایت کاملا متفاوت داشتن در مورد ادعای علیرضا بیرانوند که گویا هر دو
منجر به این شده که آقا ادعای علی بیرو صحت داره. اول از خبرگزاری ایسنا شروع کنیم که مدعی شده از طریق یک دلال علیرضا بیراوند تونسته اعضای هیئت مدیره از این وقت هیئت مدیره باشگاه پرسپولیس رو والا مجبور تطمیع هر لغتی که میشه استفاده کرد کاری کرده که اونا بیان این الحاقیه رو بقولن به قراردادش اضافه کنن و گویا بعد از این قضیه رسانه میشه یه سری از افرادی که داخل باشگاه پرسپولیس بودن اخراج میشن و البته که ایسنا مدعی شده برخی از اعضای وقت هیئت مدیره باشگاه پرسپولیس اصلا در جایی همچین چیزی نبوده. اما ادعای خبرگزاری فارس جنجالی تره، اینکه یکی از اعضای باشگاه پرسپولیس که گویا هنوزم توی باشگاه پرسپولیس با حضور در منزل علیرضا بیراوند اون وچی که علی بیرو رو گفته بوده گرفته و رفته پخش کرده بین اعضای هیئت مدیره وقت باشگاه پرسپولیس. همین دوتا ادعای متفاوت و دوتا روایت متفاوت هم باعث شده که کمیته اخلاق هم آقای درویش رو فکر کنم احضار کنه و هم علیرضا بیراوند. درسته که میتونم بابت دلایل دیگه باشه ولی قطعا به نظرم به این موضوع هم رسیدگی خواهد شد. آره یعنی اگه به خاطر دلایل دیگه هم باشه اینم ازشون میپرسن اینم برامون بگو حالا اینا رو که گفتی اینم بگو. ولی واقعا عجیبه، یعنی حالا اینکه علیرضا بیراوند میگه فیلم دارم، من اینو باشگاه پرسپولیس ببخشید وسط حرفت باشگاه پرسپولیس خواست که زدم به میکروفون باشگاه پرسپولیس گفته که آقا اگه فیلم داره زودتر رو کن تا این لحظه، یعنی آره بذار تو اینستا همه ببینن. آره من نمیدونم چه جور فیلمه، نمیدونم فایل صوتی باشه فایل ویدئوی یواشه که واقعا نمیدونم دوربین گوپرو داریم واید میگیره شاید گذاشته بالا خونهش مثلا همه چی رو ضبط میکنه نمیدونم. آخه میگم مثلا من اول برنامه خدا شاید اون موقع صدای من رو نداشتی و نشدیدی، من گفتم که آقا فرض کنیم مثلا یه میزی باشه علیرضا بیراوند و درویش و مثلا آقای سلیمانی اونجا نشستن، آقای هدایتی هم مثلا هست، قطعا علیرضا بیراوند گوشی اینجوری نگرفته هستش خب این آقای هدایتیه مثلا سلفی بگیره آقا دارم 5 تومن مثلا، حالا اونا میگن 5 میلیارد و میگن 5 تومن دیگه، 5 تومن اینجا داریم جابجا میگه، اینجوری که نبوده فیلم واقعا. اینکه حالا اصلا این فیلمی که ازش علیرضا بیراوند در واقع صحبت کرده چه فیلمیه، چه جوری گرفته، چه جوری داره، اینم اصلا سوال جالبیه. اصلا داره ترسناک میشه، یکی فایل صوتی رو میکنه، این یکی میخواد ویدیو رو کنه، کلا ترسناک داره میشه قضیه. آره واقعا من از همه یه چیزی به قول معروف یه اتایی میخوام بگیرن و داشته باشن. آقا فوتبال یه ورزشه تفریح، آره ورزش بسیار پردرآمدیه، مهیج‌ترین ورزش دنیا، پرطرفدارترین ورزش دنیا، ببین فایلا چیه میخواین رو کنین دیگه اصلا. ولی ببین اگه بحث 5 میلیارد تومن باشه من خودم هم میام یه گوشی دست میگیرم از همه فیلم میگیرم یه چیزی رو کنم واقعا، اگه بحث 5 میلیارد تومن پول بشه. آخه ببخشید یه چی بیاد فیلم بگیره بگه علنا من دارم رشوه میدم، من اصلا بزنه اصلا. این که میگه من فیلم دارم خیلی عجیبه، یعنی اگه میگه من شاهد دارم خیلی منطقی بود، اصلا میگه فایل صوتی دارم نمیدونم آقا ویدیو. آره فایل صوتی دارم، فیلم دارم و نمیفهمم واقعا. آره. حالا باید بهش پرداخته بشه انشالله که ویدیو هوش مصنوعی نباشه. آره بعد آیش صمیمی هم احضار شده به کمیته. بله. حالا یادم دعوت شده به کمیته اخلاق، داستان آیش صمیمی هم میتونه مربوط باشه، نمیدونم والا. حالا راستی بحث آقای صمیمی شو بریم سراغ استقلال یا نه، یعنی آره آره حتما. آره. دقیقا من یادم بعد از دربی بود که آقای احمد شهری با عنوان رئیس هیئت مدیره باشگاه پرسپولیس تو هر جایی از میکسون ورزشگاه امام خمینی رحمت الله علیه عراق که میتونستن ایستادن و به جد و با ضرس قاطع از جواد نکونام حمایت کردن، یعنی هی میگفت مدام میگفتن 100% حمایت میکنیم، 100% هم تکذیب میکنیم که با گزینه دیگه به قول معروف صحبت کرد. همون موقع فوتبالی خبر داده بود که اصلا استقلال سراغ فرهاد مجیدی رفته و یکی دو گزینه دیگه هم مد نظرش. ولی خب آقای شهریاری تو یک سلسله مصاحبه‌های عجیب، چرا عجیب، جدا از اون حمایت، ایشون توی بخشی گفتن که ما دربی خیلی خوب بودیم و تیم ما هر وقت خواست تاکتیکش رو به حریف تحمیل کرد، که حالا نمیدونم ایشون کدوم دربی رو دیده بودن. این یک مصاحبه. آره خود حسینی میگفت اصلا دو تا پاس هم به هم ندادیم. آره چرا منه. بعد حالا آقای شهریاری میگفته تو این دربی ما خیلی تاکتیکی بودیم. خب حالا حالا گذشت، نه همون موقع خیلی تکذیب میکردن که آقا نه اصلا فوتبالی خبرش اشتباهه و صحبت نکرد. فرهاد مجیدی دیروز با یک سایت خبری یه مصاحبه کوتاهی داشت و نکته مهمش جایی بود که گفت بعد از دربی آقای شهریاری آقای صمیمی اومدن دبی و با من مذاکره حضوری داشتن
و من به احترامی که دوستان اومدن اونجا باهاشون جلسه گذاشتم و بهشون گفتم که نه من نمیتونم بیام، میخوام تو امارات به کارم ادامه بدم و بله. استقلال به یک گزینه خارجی احتیاج خارج. داره. فرهاد دو تا کار کرد با این مسابقه. اولین کاری که رد ادعای آقای شهریاری بود که میگفت ما کاملا حمایت میکنیم بعد از دربی. اگه خاطرت باشه بعد از دربی حتی جواد نکونام هم استعفا داد، یعنی یه نامه خداحافظی تو نوشت که باشگاه گفت نه بعد از بازی با اسد میخوام تصمیم گیری کنیم. تو همون زمان دوستان دنبال کارا شده. از یه ور دیگه هم فراد اینجوری گفت که آقا من بر نمیگردم، چون توی 3-4 روز گذشته که هی صحبت از گزینه جانشین نکونام بوده، یه سری کانال ها توی فضای مجازی مدعی بودن که نه گزینه استقلال کسی نیست جز فرهاد. وقتی که شوخی میکنم اصلا میگفتش فرهادوویچ از کرواسی یا فرهادینیا از برزیل، اینا گزینه های خارجی فرهادینیا. البته میخور به ایرانی هم باشه. آره. نه فرهادینیو. آره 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 آره. آره. یا فرهادوف مثلا نمیدونم از بلغار. فرهادوف. آره. آره. ولی کلن مشخص شد که فرهاد فعلا برنامه نداره بیاد ایران. حالا دوباره بحث استقبالی مسابقه ست حسین حسینی هم یکم عجیب غریب بود و حرفای مختلف زد. نکته جالب که امروز که از خبرگزار مدعی شده که استقلال به همه بازیکناش یه مبلغی از قراردادشون رو پرداخت کرده الا ست حسین حسینی و پرداخت نشه. قراردادش هم به عنوان یک بازیکن درجه یک واقعا، یعنی بازیکن توی استقلال داره بازیکن ملی پوش رقم پایینیه، 12 میلیارد تومان، بین 12 تا 15 میلیارد تومانه. البته که آدم‌ها نباید خندشون بگیره، من اینم بگم من برای ست حسین خیلی احترام قائلم، ولی اینکه بگه هوادار قرار داده منو ببینن خندشون میگیره، بعید می‌دونم کسی خندش بگیره اون پول. ببین حالا میشه یه جوری هم، یعنی من این داستان رو خودم اینجوری هم که میتونیم یه مقداری به حسین حق بدیم، چون آره. اگه مثلا به یه نفر بگی که آقا قرارداد سید حسین حسینی اینقدر، قرارداد بازیکن ایکس هم در لیگ برتر اینقدر، از اون لحاظ کاملا حرفتون رو قبول دارم. آره. آره واقعا خنده داره، ولی اینکه بگه این پول چیزی نیست، یعنی یه جوری نه اون که اصلا شاید قبلا هم یه بار حسینی همچین مصاحبه داشت اگر خاطرت باشه، چند سال پیش نمیدونم 2 میلیارد رو گفته بود که چیزی نیست، من خاطرم نیست حالا عدد و رقمش، ولی چند سال پیش همچین مصاحبه داشت. به هر حال نکته که وجود داره اینه که باید به وضعیت حسینی هم رسیدگی بکنن. بالاخره کاپیتان استقلال به قول خودش فرزند استقلال، پارسال هم استقلال خیلی رو اومد با استقلال، یه بیاره یه دروازه‌بان دیگه بیاره، امسال هم دوباره اومدن این کرواتا رو آوردن. گفتی دروازه‌بان، سجاد وسط حرفت، ست حسین گفته که اون دوتا بازیکن بوسنی یا همون گلر بوسنیایی 10 میلیارد تومان گرفته بوده و تا آره حتی بوسنیایی. یک ثانیه بازی و حتی یک لحظه دیده شدن در تمرین استقلال 10 میلیارد گرفته و رفته. آقای شهریار بعد از دربی شدیداً این روی نکته تاکید داشتن که ما یک ریال هم پرداختی نداشتیم به این بازیکن، خیلی راحت اینا قراردادشون توافقی جدا کردیم. یعنی پشت سرم داره جملات و ادعاهای رئیس هیئت مدیره نمیشه که آخه، یعنی من فکر میکنم حالا آقا اصلا هیچ هزینه هم که نشده باشه برای این بازیکن بوسنیایی، آقا اومدن یه ماه ایران سرگردان بودن، یه ماه ایران که ببخشید اینجور میگم اصلا واقعا قصدم توهین نیست، ولی تو هومه شهر تهران که براشون خونه نگرفتیم که، قطعا تو یکی از بهترین هتل ها بودن، اگر نه تو یکی از بهترین محله های تهران آپارتمانی در اختیارشون قرار داده شده بوده، ماشینی شاید براشون تهیه شده، هزینه شده. یعنی من فکر میکنم کم کم 1 میلیارد 2 میلیارد یک ماه موندن این آدم ها در ایران هزینه داشته، کما اینکه مگه میشه به این بازیکن ها پولی نداد؟ اونا به راحتی میتونن برن شکایت بکنن و دو سه برابرشو بگیرن. من فکر میکنم که این ادعا شاید ادعای درستی نباشه. حالا یکی از کانال های خبری هم نوشته که جلسه هیئت مدیره استقلال از ساعت 18 امروز برای تصمیم گیری نهایی برگزار خواهد شد. من نمیدونم که حالا این ادعا چقدر میتونه صحیح باشه، ولی امیدوارم هرچه سریعتر یه سرمربی هم برای استقلال انتخاب بشه، البته نه با اون مختصاتی که آقای فکری صحبت میکرد و در موردش حرف میزد، یه سرمربی خوب برای استقلال انتخاب بشه. همین تنها صفتی که باید بگم خوبه، آره که متاسفانه و خوشبختانه نداشته باشه دیگه. آره آره نکته دیگه ای داری رامین در رابطه با چون لیست تیم ملی هم باز میگم اینم شایع است دیگه، حالا هم شایع است چقدر درست چقدر بشه که گویا هم میگم، امیدوارم یعنی بخش رسمی تیم ملی به این شایعه واکنشی نشون بده. اینکه امیر قلعه‌نویی گفته تا زمانی که من سرمربی تیم ملی هستم رامین رضاییان و احمد نوراللهی دیگه رنگ پیرهن تیم ملی رو نخواهند دید. یعنی نمیدونم میشه گفت درست یا غلط،
چون میگوتش که احمد نور امکان داره برگرده. البته که خیلی ها از امیر قلعه‌نویی هم دفاع میکنن در قبال عدم دعوت از رامین رضاییان به عنوان مدافع و میگن رامین رضاییان هر چقدر توی بخش هجوم بازیکن قابلیه، اما به عنوان یک مدافع نمیتونه 100% خواسته های سرمایه به تیم ملی رو برآورده کنه. والا دعوت نشدن رامین رضاییان رو هم چی بگم، یکم واقعا صحبت میشه کرد در رابطه با لیست تیم ملی، منتها الان یک رو به سه ساعت واقعا زمان کمه، وگرنه میتونستیم صحبت آره فقط بگیم که لیست تیم ملی هم این زاره او گفتی این که سورپرایز جدید لیست آره تیم آره ملی نه صحبتی نکن کلا زاره او میخوای در موردش صحبت کن. آره نه فقط میگم که زاره بازیکن مدافع 21 ساله گلگوهر عضو جدید تیم ملی، قبلا توی استقلال بوده گویا، حتی با بزرگسالان استقلال تمرین کرده و فقط با مبلغ 50 میلیون تومان رضایت‌نامه‌اش صادر شده برای گلگوهر و الان ملی پوش شده، که اینم یک بهانه شد برای انتقاد استقلالی ها از مدیران باشگاهشون که چقدر راحت سرمایه هاتون تو تیم پایه رو میسوزونین و از دست میدین. بله بله همینطور. حالا امیدواریم که زاره بازیکن جوان فوتبال کشورمون بتونه اگر بهش بازی رسید که نمایش خوبی داشته باشه، اگر نه هم در آینده نمایش‌های درخشانی ازش ببینیم. این نکته رو هم باید بگم که حالا وضعیت مثلا علیرضا جهانبخش امیدوارم زودتر مشخص بشه، نمیخوایم بگیم کیفیت فنی جهانبخش پایینه، ولی بازیکنی که مدت هاست تیم نداره، باز من صحبتم کردم یه کوچولویی که حالا صرفاً یه عملکرد یکی دو ماه رو نمیشه برای دعوت شدن یا نشدن به تیم ملی ملاک قرار داد، اما نکته‌ای که وجود داره اینه که خب به هر حال الان سامات قدوس هم وضعیت تقریبا مشابهی داشت، حالا رفت گلم زد و عملکردش هم خوبه، امیدواریم علیرضا جهانبخش هم به هر حال حالا اگر جنوا قضیهش جدیه که مطرح شده به جنوا به پیونده یا حالا یه باشگاه دیگه هر چه سریعتر برگرده به فوتبال باشگاهی بدرخشه بازی بکنه و توجیه‌های بیشتر بهتر و مناسبتری برای حضور کاپیتان تیم ملی فوتبال کشورمون داشته باشیم. یعنی این که اینکه آقای جهانبخش بازیکن خوبیه اصلا گزاره اشتباهی نیست، ولی اینکه عملکردهای خوبش رو ببینیم و بعد حضورش در تیم ملی رو هم شاهد باشیم، این میتونه اتفاق خیلی بهتر باشه که اتفاق بیفته. به نظر گفتی راستی اسم بیرانوند آوردی سجاد، گویا قراره که بعد از دوتا بازی تیم ملی دوباره یه کمیته انضباطی در موردش تشکیل جلسه بده، حالا باید این دفعه هم دوباره رأی تعلیقی قراره، محرم تعلیقی چیه داستان، ولی میگن که قطعا مدت... بعد از بازی تیم ملی رسیدگی میشه به وضعیت علیرضا بیرانوند. ما یه مدت چیز داشتیم آخه، ما تو برنامه همین فوتشو یه مدت پای ثابتمون ورزشگاه آزادی بود، کمیته انضباطی هم پای ثابت فعلا علیرضا بیرانوند شده، هر از چنگای اونجا تو کمیته های فدراسیون حالا یا تعیین وضعیت یا کمیته انضباطی پای آقای بیرانوند باز شده. آزادی دوست عزیزم ورزش آزادی هنوز بحث نمادش هست که آقای نصیبی مدیر مجموعه ورزش آزادی دو سال قبل یک ادعای قابل توجه رو رد کردن، گفت گویا یکی از مسئولان گفته بودن که قرار مستقف بشه ورزشگاه آزادی، که گفتن این حداقل توی برنامه‌های این یکی دو سال آینده همون نخواهد، حالا شد در آینده آره فعلا بذاریم چمنش رو درست کنیم کار دیگه شد ورزشگاه آزادی که بعد دیگه بیخیال شد خسته شده، انشالله درست میشه ما استفاده میکنیم. تیم هندی هم راستی هست شد دیگه، آره اون تیم هندی هم هست شد که نیومد ایران برای بازی با تراکتور. من دو قسمت قبل هم گفتم هندی ها تو فیلماشون با یه موز میرن میجنگن و آدم میکشن، واقعا اینکه نیومد تیم هندی به ایران اتفاق عجیبی بود و امیدواریم که حالا به هر حال تراکتور در ادامه رقابت‌های آسیایی موفق باشه. رامین زمانمون خیلی کمه، صحبت دیگه‌ای داری نکته‌ای؟ نه دست درد نکنه ان شاءالله. در قربونت خیلی خوشحال بسه. شدم که صحبت کردیم، فعلا خدافظ. قربونت خدافظ. خدافظ. من راستش می‌خواستم در رابطه با اخراج‌های متعدد تراکتور صحبت بکنم که در طی چند هفته اونا این مشکل رو داشتن. علیرضا بیرانوند تو مصاحبهش بهش اشاره کرده بود، مسئله درستی هم هست. در مورد وضعیت تیم ملی دیگه برتر می‌خواستم صحبت بکنم. نتایج بازی هفته گذشته لیست تیم ملی جا برای صحبت داشت. زمانمون کمه و نمیتونیم حالا این مسئله رو باز بکنیم. سعی کردیم در مورد موضوعات مهمتر حسابی و جامع و کامل صحبت بکنیم. خیلی ممنونم که با این قسمت از فوتشو همراه بودید. شنبه، دوشنبه، چهارشنبه ساعت 2 ظهر در خدمت شما عزیزان هستیم و صحبت کنیم در رابطه با اتفاقات فوتبال کشورمون. به شدت مراقب سلامتیتون باشید. تا دیدار دیگر، خداوند یار نگهدارتون.
خداحافظ.